آبگوشت یا دیزی از اون دست غذاهای سنتیه که خیلی مقویه و خیلی هم طرفدار داره. طرز تهیه آبگوشت روش‌های متفاوتی داره و در شهرهای ایران با روش‌های مختلفی طبخ میشه. فرقی نمی‌کنه که با چه روشی آبگوشت رو میپزید. گوشت گوسفندی و نخود و لوبیا از مواد اولیه ثابت برای درست کردن آبگوشت حساب میشن. برای تهیه یه آبگوشت یا دیزی خیلی خوشمزه باید صبور باشید و اگه قصد دارید که برای نهار این غذا رو بپزید باید از شب قبل دست به کار بشید. برای درست کردن آبگوشت باید از شب قبل نخود و لوبیا رو بذاریم خیس بخوره و 1-2 بار آب اون رو عوض کنیم که نفخش گرفته بشه. گوشت رو بشورید و بریزید تو قابلمه. من از یه تیکه گردن و از مقداری سردست استفاده کردم. لابلاش چربی داره و دنبه اضافی نزدم. نخود و لوبیای خیس خورده رو هم اول آب میکشم و بعد به همراه 1 عدد پیاز به قابلمه اضافه میکنم. من برای پخت آبگوشت آبش رو پیمانه میکنم، یعنی به اندازه 4 نفر 4 کاسه یه مقدار بیشتر آب اضافه میکنم. قابلمه رو روی حرارت بذارید. اول شعله رو زیاد کنید. وقتی که آب به جوش اومد حرارت رو ملایم و اجازه بدید که 2 الی 3 ساعت محتویاتش پخته بشه. تو این فاصله سعی کنید که کف گوشت رو که روی سطح آب جمع میشه رو چند بار بگیرید تا آبگوشت شفافی داشته باشید. ادویه رو اضافه میکنم. 1 قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم. نکته که آبگوشت داره اینه که حتما از گوشت گوسفندی به همراه استخوان استفاده بشه که آبگوشتتون لذیذتر باشه. گوشت و لوبیا حسابی پخته شدن. حالا سیب زمینی‌ها رو پوست میگیرم و به دیزی اضافه میکنم. البته میتونید سیب زمینی‌های کوچیک رو با برس خوب بشورید و اونا رو با پوست به آبگوشت اضافه کنید. باید اجازه بدید که دیزی کاملا جا بیفته. من پیازهای درسته رو که اول توی دیگ ریختم به آرومی با یه ملاقه از دیزی خارج کردم. 2 تا 3 عدد گوجه فرنگی رو چهارقاچ میکنم و به آبگوشت اضافه میکنم. عطر گوجه فرنگی توی آبگوشت حرف نداره. سه عدد لیمو عمانی رو که 1-2 ساعت قبل با چنگال سوراخ کرده بودم و تو آب ولرم گذاشته بودم که تلخیش گرفته بشه رو به قابلمه اضافه میکنم. میتونید به جای لیمو عمانی از پرک لیمو هم استفاده کنید. وجود گوجه فرنگی توی آبگوشت خیلی واجبه، ولی تنها کافی نیست. پس برای اینکه خوش رنگتر و کمی غلیظتر بشه آبگوشتمون 1 قاشق رب هم باید اضافه کنیم. اگه آبگوشتتون چربی داشت چربیاشو جدا کنید و با 1 پیاز خرد شده و رب گوجه فرنگی حسابی مخلوط کنید تا 1 دست بشه و با حرارت یه مقدار تفت بدید تا رنگ بده و بعد به آبگوشت اضافه کنید. ولی گوشت آبگوشت من چون به اون صورت چربی نداره 1 پیاز رو نگینی خرد کردم و با 1 قاشق غذاخوری رب و یه مقدار روغن تفت میدم تا خامی رب گرفته بشه. و برای عطر بهتر نصف قاشق چایخوری دارچین میریزم و بعد به قابلمه اضافه میکنم.
اواخر پخت اگه دوست داشتید میتونید یکی از سیب زمینی ها رو از قابلمه خارج کنید و بکوبید و بعد به غذا برگردونید. البته این کار کاملا سلیقه‌ایه. نمک غذا رو اندازه میکنم و آخرین مرحله نکته کلیدی این غذای خوشمزه است. امضای کارمونه که یه قاشق چایخوری مرزه. اگه دوست دارید آبگوشتی متفاوت بپزید، مرزه بهترین گزینه برای آبگوشته. خب مرزه رو هم اضافه کردم و میذارم 15 دقیقه دیگه آبگوشتمون بپزه. به به، اینم از آبگوشت لذیذ و خوشمزه و جا افتاده که عطرش همه رو گیج کرده. پیشنهاد من به شما اینه که یه قابلمه سنگی مخصوص درست کردن دیزی داشته باشید. دیزی تو این قابلمه ها بسیار بهتر به عمل میاد و زمان پختش هم کمتره. از سبزی خوردن تازه و پیاز و ترشی و نون تازه غافل نشید که خیلی معرکه است. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. خب دوستان عزیزم، اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما کانال منو سابسکرایب کنید، لایک کنید و نظر بدید. به هم بگید که شما با چه روشی آبگوشت رو میپزید.